سایه جنگ هر لحظه داره سنگین‌تر میشه روی ایران و وضعیت خلیج فارس هر لحظه داره بحرانی‌تر میشه. هر روز جنگنده‌های بیشتر از آمریکا، هر روز نیروهای بیشتری از ایران وارد دریای خلیج همیشه فارس میشن. اما این بازی میتونه با یک اشتباه چند ثانیه‌ای قواعدش تغییر بکنه، قواعدی که کاملا نامتقارنه. جایی که واقعا هر اتفاقی میتونه بیفته. شاید یک کشتی تجاری معمولی تبدیل به سلاح بشه داخل خلیج فارس. کشتی که در ظاهر وقتی نگاش میکنی میبینی که یک کشتی تجاری معمولیه و داره به راهش ادامه میده و ناگهان در کانتینرها باز میشه و موشک‌های کروز از داخل شلیک میشن. وقتی که صفحه رادار پر میشه از نقطه هایی که همینجوری دارن از هر طرف نزدیک میشن، یک سوال توی ذهن آدم شکل میگیره. این سوال این نیست که آیا جنگ میشه یا نه. این سوال اینه که اینها دارن از کجا میان. درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. قبل از اینکه بخوام ویدیو رو شروع بکنم باید این رو بگم که این مدت واقعا برای خیلیامون سخت گذشت، برای مردم، برای اون کسایی که آسیب دیدن، برای کسانی که داغ دیدن. منم مثل خیلیای دیگه تصمیم داشتم کار نکنم و جدا از پیام‌های پرمهر شما برای ادامه زندگی و زنده موندن توی این مسیر مجبوریم که دوباره ادامه بدیم. زیاد صحبت نکنم و بریم سراغ این ویدیویی که امروز برای شما آماده کردم. این ویدیو یک مقدار با ویدیوهای قبلی ما فرق داره. میخوایم توی این ویدیو نکاتی که داخل ویدیوهای خارجی در مورد نبرد احتمالی ایران توی خلیج فارس گفته شده رو برای شما بررسی بکنم. میخوام اونا رو به شما انتقال بدم. میخوام بهتون بگم که این طرف داخل آمریکا یا داخل اروپا چه دیدگاهی نسبت به جنگ احتمالی داخل خلیج فارس دارن و اون رو میخوام به صورت کاملا منطقی و بی‌طرفانه برای شما بررسی بکنم. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. سایه ها دارن روی اقیانوس هند و خلیج همیشه پارس سنگینی میکنن و این یک قمار بزرگه که ایران سالها روی اون کار کرده. تصور کنید ایران وسط یک زمین بازی وایساده که اسمش نبرد نامتقارنه. قاعده این بازی ساده است. وقتی که حریف 11 تا ناو هواپیمابر غول پیکر داره و میتونه قدرتش رو به هر جای دنیا دیکته کنه، تو نباید باهاش کشتی بگیری، باید جایی ضربه بزنی که انتظارش رو نداره. اینجا دیگه بحث کی کشتی بزرگتری داره نیستش. ایران داره گروه‌های ضربت آمریکا رو با یک کابوس جدید روبرو میکنه، ترکیبی از قایق‌های تندرو، زیردریایی‌های مرموز و تاکتیک‌هایی که حتی پیشرفته ترین رادارها رو هم گیج میکنن. اما صبر کنید، داستان فقط این نیستش. ایران آسای جدید رو واقعا داره توی آستینش نشون میده. از کشتی‌های عجیب غریب کاتاماران تا کشتی‌های باری که اصلاً اون چیزی نیستن که نشون میدن. این نکته‌هاییه که داخل اون ویدیویی که بهتون گفتم گفته شده. صحنه برای یه درگیری بزرگ چیده شده، جایی که جغرافیا، تکنولوژی و جسارت با هم سرشاخ میشن. بیایید بریم سراغ بخش اول ماجرا، یعنی شکار غول‌ها.
استراتژی ایران برای خنثی کردن نیروی دریایی آمریکا دقیقاً از شلوغ‌ترین نقطه یعنی خلیج فارس و تنگه هرمز شروع میشه. تصور کنید صدها قایق تندرو مجهز به تیربار و راکت انداز و موشک‌های ضد کشتی مثل زنبورهای خشمگین میریزن سر ناوگان آمریکا. درسته ناوشکن‌های آمریکایی هم سیستم‌های دفاعی خیلی خوبی مثل ایجز و فالانکس دارن که مثل یک گنبد آهنین عمل میکنن، اما وقتی که صدها هدف همزمان سمتت بیان حتی پیشرفته ترین کامپیوترها هم میتونن کم بیارن. این تاکتیک حمله زنبوری یا همون سوارمه که میتونه غول‌های آهنی رو واقعا کلافه و آسیب پذیر بکنه. اما استراتژی ایران فقط شلوغکاری نیستش، یه جایی دورتر یه تهدید نامرئی وجود داره. کشتی‌هایی رو میبینید که ظاهرشون کاملا عادیه و انگار دارن بار تجاری حمل میکنن، ولی داخل اون کانتینرها خبری از کالای تجاری نیست. اونجا موشک‌های کروز مثل نور و قادر و قدر 380 یا پاوه مخفی شدن. این یعنی عنصر غافلگیری محض. ایران میتونه این لانچرهای مخفی رو قاطی ترافیک عادی دریایی کنه و درست بیخ گوش ناوهای آمریکایی اونها رو برسونه. به محض اینکه ناو دشمن بیاد توی برد، کانتینر باز میشه و بوم، خلاص یک طوفان موشکی را میفته. قبل از اینکه سیستم‌های دفاعی حتی فرصت کنن که بوق هشدار بزنن، موشکایی که ارتفاع پایین رو دارن پرواز میکنن رادارها رو دور میزنن. حالا بیایید بریم زیر آب ببینیم که زیر آب چه خبره. جایی که زیردریایی‌های کلاس قدیر کمین کردن. این زیردریایی کوچیک و دیزلی مخصوص آبای کم عمق خلیج فارس ساخته شدن. شاید بگین در برابر زیردریایی اتمی آمریکا عددی نیستن، ولی نکته همینجاست. این فسقلی ها رد صوتی خیلی کمی دارن و پیدا کردنشون توی اون آبای شلوغ مثل پیدا کردن سوزن توی انبار کاهه. اونا میتونن بی سر و صدا کف دریا بشینن، منتظر بشینن و وقتی که ناو هواپیمابر رد شد با اژدرهای سنگین یا مینریزی ها غافلگیرش بکنن. یک اژدر که درست به پروانه یا سکان ناو بخوره میتونه کل عملیات پرواز رو فلج بکنه. ولی ایران فقط به دریا بسنده نکرده. اگر جنگی بشه پایگاه‌های هوایی آمریکا توی منطقه مثل العدید قطر سیبلای ثابت و راحت، یعنی اینجاست که موشک‌های بالستیک میان برد یا موشک‌های هایپرسونیک فتاح میتونن با بردی حدود 2000 کیلومتر وارد بازی بشن، یا موشک کروز سومار که میگن از روی طرح‌های روسی ساخته شده و میتونه با پرواز در ارتفاع پایین سیستم‌های پاتریوت رو دور بزنه. ایده ایران ساده است. قبل از اینکه جنگنده‌های آمریکایی بلندشن باند فرودگاه رو شخم بزنه. تازه نیروهای نیابتی هم هستن که البته امروز من شنیدم که حمله‌های خیلی سنگینی داره به نیروهای حزب الله لبنان انجام میشه از سمت اسرائیل. گروه‌هایی هم توی عراق یا یمن میتونن با پهپاد و موشک تمرکز سیستم دفاعی آمریکا رو به هم بریزن و اونا رو مجبور کنن که منابعشون رو پخش و پلا بکنن. ولی حالا بیاین یک سناریوی ترسناکتر و دورتر رو بررسی کنیم. دیگو گارسیا. دیگو گارسیا وسط اقیانوس هند، دژ امن آمریکا اونجاست، جایی که بمب افکن‌های استراتژیک B2 مستقر میشن اونجا، که خبر منتشر شد که 2 فروند از این B2 ها اونجا فرود اومدن و آمریکا فکر میکنه که این جزیره کاملا دست نیافتنیه. اما ایران نظر دیگه ای رو داره. اینجاست که شاهکار جدید نیروی دریایی ایران یعنی ناو شهید مهدوی وارد میشه. البته میگم همه اینها داخل این ویدیو گفته شده. این کشتی یک کشتی باری ساده بوده ولی الان تبدیل شده به یک پایگاه متحرک دریایی. توی نگاه اول شاید عادی به نظر بیاد ولی این کشتی میتونه موشک‌های بالستیک دوربرد رو حمل بکنه. تصور کنید وسط اقیانوس، جایی که هیچ کس انتظارشون نداره، ناگهان موشک‌هایی با برد 2500 کیلومتر به سمت دیگو گارسیا شلیک میشن، یا حتی بدتر میشه با موشک‌های
فتاح که اونا رو مجهز کردن به بمب‌های خوشه‌ای، باند فرودگاه دیگو گارسیا رو نابود کرد. طبق تحلیل مؤسسات نظامی غربی فقط چند تا از این موشک‌ها کافیه که تمام هواپیماهای روی باند رو تبدیل به آهن قراضه بکنه و این دژ امن رو از کار بندازه. حالا بیایم یه نگاهی بندازیم به تجهیزات جدید و مدرن ایران. کشتی دو بدنه یا کاتاماران. شناورهای کلاس شهید سلیمانی طراحیشون انگار مثل فیلم‌های علمی تخیلیه. این طراحی خاص باعث میشه هم رادارگریز باشن، هم توی آبهای مواج تعادل وحشتناکی رو داشته باشن. این هیولا 4 موتور داره و میتونه با سرعت حدود 60 کیلومتر بر ساعت یعنی 32 گره سینه آب رو بشکافه. اما ظاهرش رو ول کنید، باطنش واقعا ترسناکه. این اولین ناو جنگی ایرانه که سیستم پرتاب عمودی یا همون VLS رو داره، یعنی موشک‌ها عمودی از داخل بدنه شلیک میشن، درست مثل ناوشکن‌های پیشرفته دنیا. 6 تا سلول برای موشک‌های کروز و 16 تا برای پدافند هوایی داره که از نوع نواب هستن. علاوه بر این کشتی به باند هلیکوپتر مجهز شده. هلیکوپترهای سنگین میتونن روش بشینن و زیر شکمش یه جرثقیل خیلی سنگین داره که میتونه قایقای تندرو رو مثل بچه ماهی توی آب بندازه و اونها رو جمع بکنه. یعنی یه پکیج کامل از حمله و دفاع. جالبه بدونید ایران سابقه طولانی تری رو توی استفاده از هلیکوپترهای دریایی داره. از زمان پهلوی که کلی هلیکوپتر سوپر کوبرا و سیکینگ خریده شده تا الان همینها روی ناوهای جدید ایران استفاده شده از همشون. از اون همون پرنده های بازسازی شده برای شکار زیردریایی و حمله به کشتی ها استفاده میکنن که جدیداً هم یک ویدیویی منتشر شد از شلیک اژدر از روی یک هلیکوپتر سیکینگ. اما سوال اصلی الان اینجاست، یا یه مقداری واقع بینانه تر نگاه بکنیم. آمریکا چی کار میکنه؟ آمریکا هم این وسط دست و پا بسته که نیست. اونا هم احتمالاً اول پهپادهای مرگبار MQ-9 ریپر رو میفرستن تا آسمون رو اسکن کنن و هر چی که تکون میخوره رو با موشک‌های هلفایر بزنن. بعدش هم نوبت نیروی دریایی که بیاد و سعی کنه قایقای تندرو رو جمع کنه تا راه برای ناوهای هواپیمابر باز بشه و بعد حملات سنگین هوایی شروع میشه. همون صحنه‌هایی که توی فیلم‌های قبلی نشون دادیم بهتون. جنگ دریایی مدرن دیگه فقط توپ و تانک نیستش، جنگ داده ها، سرعت و غافلگیریه. ایران با این ترکیب عجیب از تکنولوژی‌های جدید و تاکتیک‌های چریکی نشون داده که میخواد قاعده بازی رو توی اقیانوس هند عوض بکنه. اما سوال اصلی اینجاست، آیا واقعاً همچین چیزی امکان داره؟ آیا واقعاً ایران میتونه با ناو پهپادبری که یک کشتی تجاری بوده و تبدیل شده به یک ناو پهپادبر جلوی ناوگان نیروی دریایی آمریکا رو بگیره؟ آیا واقعاً میشه داخل خلیج فارس با بزرگترین نیروی دریایی جهان مقابله کرد؟ حتما برای من نظراتتون رو بنویسید. سعی میکنم در ویدیوهای بعدی این موضوع رو بیشتر برای شما بررسی کنم و سناریوهای احتمالی رو هم برای شما بیان بکنم، ولی خب هر روز اتفاقای جدیدتری میفته، پس باید منتظر بمونیم تا ببینیم چه اتفاقی قراره که ایران رو غافلگیر بکنه یا آمریکا رو غافلگیر بکنه. تا ویدیوی بعدی، خدا یار و نگهدار شما باشه.